همین مریضم یه الان یه مریضش کردن یه مریضم کردم خاطر میتونم. هم دیگه همین بچه استفاده کنید یه از داستانش کن همین مریضم بیا همین رد می قضا دعوت تو خواهی همین محصول دارم مختم مریضم چند روز بسیم تو خونه با خواهم یا این طرف برای جای نام کنم برای خونه تو یا برای خونه یا برای ریش کسی شکست خواهد اینه نبا بچه الگونه بیا بیا رقایبش کن یا برای بچه باشه بیا رقایبش کن بیا شوی نیمه شوی نیمه ز شوق دلگری بونم گره سیدیدن یار دلگری بونم گره سیدیدن یار بی وفا خونت خراب بی وفا دلت کباب بی وفا چه کردی با ما نکنی کاری که مرغ دل بمیره تو قیومت هم دامنت بگیره تا قیومت هم دامنت بگیره بی وفا خونت خراب بی وفا دلت کباب بی وفا چه کردی با ما عزیزم موطنم توی طبیبم غم و غصه دنیا کردی نصیبم غم و غصه دنیا کردی نصیبم بی وفا خونت خراب بی وفا دلت کباب بی وفا چه کردی با ما زنم اینجا باش بازی کنی ستایش نازه میشه بیا ستایش اینو نگاه ببین نازه خوشگله اینو زدم اینجا باش بازی کنی ببین چه نازه بیازش یه در نمیه مامان بالا قشنگ همینطوری نگاش کنی باشه ستا بازی کنی من اینا رو جمع کنم باشه اذیت نکنی بازی کنم من برم اونجا رو تمیز کنم Let's go.
سرزاد زشته Baba, şikayet bıçı. Bıçımış. چیکار میکنی سرزاد؟ خرابشو نکن ماما همه خانمه بهت Hanımı. آره هی خرابشو نکن برای چی دوباره هی این چیپو در میارین شما؟ بهش نگفتن دیگه نرید سر چیپ من سرزاد الان نگاه زشته هر روز این چیپ هیدروری قشنگ بازی چیه جوجو؟ چیه؟ نه دیگه اینو نمیخواد مامان حالا قرمز داره بده دیگه مامان ستایش خانم قرمز کو قرمز بده پاشو دیگه نی سبز داره بده سبز کو اینو سبز تو بیایی بر ستایش نمیذاره بیت Baba, این باز کن. ستایش بود اینا برات تو نه نذار اینجا مامان ببین آبی مال تو سبز بنداز ببینم چند میاری بنداز اونور نه اینجوری ببین اینجوری نکن ستایش بیاد دوباره بزن نه ببین مامان بزن اینجا هیچ دوباره بزن نه حالا نوبت من خب بزن نه با هم باید بزن بیا ستش بیا بنداز اینجا سرزاد ماما بزن اینا رو جمع کنی ببینیم پیشمون خاله خراب شو میکنی ماما با جمع شو کنی بریم بیرون کار دارن آره ماما باید جمع شو کنی ستایش خانه رو بده تا جمع شو کنی ستایش بده مامانی بده Mama. چیه Ama ya bir şeyse جوجو آره سرزاد بده مامان سرزاد ستایش اینو نگاه جوجو چیه مامان ببین مامان سرزاد برو فردا همون خاله توی چند آب بده آب جرم آب جرمه توی بطری آره بگو آبا جرمه ستایش تو بیا من آب میاره برای دختر
چیه؟ جوجو؟ آره خوشگله؟ خواهی دست بهش بزنی؟ برو بالا برو میترسی؟ اسباب بازیه ماما ترس نداره داداشی نیمد؟ ببینم آب آورد دستش آب میخوای؟ نزد آب آوردی؟ آفر بایسته ماما برات آب آورد دست در نکنی گفتی آبا جمع بود؟ خب بیا نه نگفتم. بیا بیا ماما ماما ده آب خون. بذار آبشو بخوره سب کن صداش بشی آب بخور سب کن الان بهت میدم تو بریزمش بریزم توش بیا بیا. میخوای؟ بیا. چیه ماما؟ ماما جنم کشش من میخوام نماز بخونم. چیکار میکنی ماما؟ نکن اینو در نیا خرابش نکن بذارشو تو پلاستیک زمشو کن سجاد باید بریم سر کار ماما پول ندارم دیگه پولام شمه باید برم یه چیزی بخریم باشه؟ آره با هم بریم سر کار بعدم بذارش تو این بابا من کار کنم من چی دارم جوجو ستش یالا بفرما بفرما سلام. چه خبر؟ چیکاری؟ هوایی نمی‌خواستی؟ تازه ازشان خواستم که آبیم بسیار اورژن دست در نکنه آوردی میشه جان چه خبر چیکاری؟ سلامتی بفرما بچه‌ها چه کار داریم؟ ما کاش این راستی یادم چه خبر؟ سلامتی یار نیست؟ جرمنه یه خورده به مدر خیلی جرمی باب رفتیم یه پنچه بسرمه خیلی وقت واسه یه پنکه از یکی قرض کنی لاغر بیاریم بسیار گرمایی باب نداریم رفتیم یه جای سرکار بفرما بشین چه خبر چیکاری؟ سلام برم کار دارم یا علی ها پدرزونه که حالش خوبه بیم باش آزمایش تازه آزمایشش هم اینا رو در ای چه نیار. داری کنی بی سجاد اینا رو در نیار بیا خطر چی میری سرچی برو من. دستشته نه ببین از چیه تا حالا جون آدانس بده بیا شکلاته ببین چی آره ببین چه میری سرچی من هم مروش رفتم بی نون بستونم غذانه درست شدی میرو و برداشتشی رتم غذا بابو اخشی به رتم غذا وای راضی هلا مخلانه سارام بی نون بستونم هایمی قضاوت خیلی کار اراده خسته بردارم سجاد برای چه میری سرچی تم تو این کار خطرناکه زشته. میدونستی بیا اینم یکی در بریم تو اموری یا به سر کن اینا رو در نیار بیاش مسئله روز میخواست بیاش حتی نیستی خوشو خطرناکه دیگه خوش رو کن که
بله چه خبره؟ چی عزیزم؟ هلا أنا راح تنسى في النادرة وقتم بنوم بستونم نرم شو هلا توندم مردم شو بخوام يبتدي تسمع شيء باب وحشه خواستی تو از این بکشی کار سر این کار میره خطرناکه اگه تو چش بخوره چشات کور میشه فهمیدی؟ چی؟ چشا آمدی ما بکشه؟ عزیزم این خطرناکه این چیزا در این کجا بود؟ تو کیفو؟ خب الان میرم الان من ایرانو شد پدرزونی دو میگم اینا دیش روزی رو تو غذا مسموم تو که نره بیرون رام بینون بستونم تا زنگ بزنه بیا بگیر بردار براتون اصلا از من خونه بندازون بیرون کارا خطرناکه داری خواهی چشاسی همین بچه تمز بده نام بیمه چی از خزون برم یا علی لا بنشستی نه با چه کارا لا خطر با خو عصبانی با میتونه تیمانه را اینا نشونش بدی میدونم و خسته نیست نه بذار که لا دیگه- بگش کن می خبره الان این کار خطرناکه همین بچه نه خطرناکه خوره میتسشون سشون کوری کنی رفتم بینون بستونم این میچی بی بچه هر دفعه رسه شیب شکلاتی یا چی داره بخره این رسه چی همون رو هر ریتم اصلا بی کیف هم نگردش داری خواه خطرناکه اینو باید جایی یا جا مهمی قایدش کنی نش با اون عصبانی بو میدونم و درسی تونه چردم نه باهاش بگم که مثلا ده اصلا بین نه خطر زب خاطر همین بچه نه که خطرناکه زفتش کنی خاندونا فنان اسم مشکور و گاده غمی چی نه این چه کاری چه برنامه من هر روز یاد یه روی من نزادا خونده ذات دایر الان ما قایمش که وقتی رای بیرون ده بینش که نبوده دست بچا الان می چی پی بچه الان این غذا ببین همین غذا ها که بره تخشون خدا نکره بخوان تلفی بی حالا خب من معنون استم همون روز صبحانه 5 غذا بخریم خوش گو من هم اومم دومه چی گم الان میشن غذا بخریم میشن غذا بود خبی بش خدا رحمش کن الان برام اشونم عصبانی بود میگم فایه نالگاری این شا زندگی کنی با بیمرن بیرون با این بچه این وضع این پیرمرد هم میبینی که میرم سر کار اگه قرار هر روز یه بانه در بیاری خیلی هیچ زندگی نی بود الان خزانه ندارم برم دست من در نکنی چند روز زاورده برای چی تو این کارا رو میکنی؟ خبر مجد دیگه حرسم نده هر روز یه برنامه در میاری نکن پدرزم ستاره خوبی سلامت میگم همون روز که مسمومایی بله غذا خواهی تماسا به چه رن سر کیف همین اسپرین ورداشت ایزی نخ هوا به چه جا داره نگه کار خطرناکه یه غیر بچه قشنگی تر زب کن تا برسه تو و برداشت قشنگ رد می غذا فکر کنم مال همینه که مسمومت که مالم بینه مال کماندار کنه هوان بهتر رای دیگه میگم انه زنگ بزنه پلیس خواه بزنه پلیس مثلا بیا بگیر باشون زنگ بزنه پلیس بیا بگیر باشون یا خودی ره با همین اصلا ورداکش از سرا بره اگه دنه ران سرا تا زنگ بزنه پلیس بلاش یه ره قشنگ با این اسایدیشون گلم بره سرا به اینکه بچه چه میتونه ضبط کنه تونه ضبط کنه ولی یا علی علی دعواشون که کش از سرا بره اگه دنه ران تا زنگ بزنه پلیس بیا اساد تو میگه بلم بیا بره نیدرا نه نه بره چی نیدرا با اینا که در تای زینه نیست خش از کم نیافتی یا علی چشم نیکن نه که نه امیدا بیا سرا وقتی مریض بس همون روز که مریضم تو حالا میرنی میگم از بعد ما بس بره خونه تو بره بچه تو بره بیا بره وی خونه بره زیر بهتر پای ناده حسین روز تو حالا یا مریضم عصبانی هایی هم سرم در کن هم مریضم وقتی ما بیا بره بیرون سازا بیا بره خونه تو بیا سازا بیا بره خونه تو بیا بیا بره بهتر با دل خوش قشنگی بیا بره بیرون بیا بره این پیرمردم عصبانی هایی بیا بره آرام میره تا زنگ بزنه بیا بره هیچ این کار چی همین مریضم یه الان یه مریضش کردن یه بیچاره مریضم نه کردم خاطر میتونم. هم دیگه همین بچه استفاده کنید یه چه غذاست نشکو
مریضون بیا. شده باید دو چکنه جاش کنه بگیرش ها یه ما بیا همین قدمی قضا دعوت تو خواهی امیر محصول دارم مختار مریضون چند روز بسیم تو خونه با خونه میای تا رو برن جای نان چکنه برای خونه تو بیا برای خونه بیا برای بریش کسی شکست خواهی اینا نبا بچه الگونه بیا بیا قایمش کن بیا بچه باشه بیا قایمش کن بیا بیا موشی ساتش کن بیا باشه شد ناراحت کن نه بزن خدا سلام اصلا فایل بینه چند روز مریضم هم میره بسیم بیا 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 دیسی کنین هم میرو برای خونه برن کور الان واید تابته به جمع بیا برو فضل بیا برای میزانه نرارم برن الان برن کورو بیا برای زن من بیا برای الادم ای کاره نیست نه دفعه نه برای بودتی برای چی بود برای نه بیا برای شد تا بچه کور واید تابته برو برای که واسه حال مریض و سرم در کنه حالا تو با چی برای دی میزانه نرارم برن کور الان برو سلام فایل میزانه نرارم برن واید تابته نه بیا برو بیرون هوا گرم تایما تکلیف و روشنه و زنگ بزنیم بیا برو واید تابته به جمع برن کوری زانه نه به این کار چنه تایران بچین خدا زمان خطرناکه نمیسشش بیا برو وقت بریم میزانه نرارم جمع واید تابته برن کورو الان این دفعه هم تو به خاطری بچه که ناداری و این سال میخبره شد خب تا بچه با ما سرم تایما بررسی کنی تلیفون زنگ چند روز بزنی مریض من میره بسیم تو مهمه دیست کنی هم پدرسو این دفعه بخشیمش خب تا بررسی کنیم نه نه اصلا زور گرمه مریضی بود بسیارش بیا برو برسن میزانه بیا نرارم بسن نه به ندارم بیدش کن این دفعه بیا پایین بیدش کن تا دفعه در می کار عربی این دفعه چه زرف نکن بسیار چه زرف نکن بیا برای شد برای چه بچه انا بادا گرما حالا ببینید دفعه بخشیمید اردوار این کار تکرار بچه نمانی با در بادا چکنی نه به خدا که تکرار ختم بکن مثلا نری بیرون نانستم توی بچهتونه چه کارو بچه خب نه تو با حواست جمع کنی خب حواست همه ما سری بیا بچه بیا خطر بخونه باشه تون با سرم درد کنه آن زیر نارم بچه خود خطر مریضم دونم خستم نانستم رفتم بیرون چیز خطرناک نیست نمردا میخواد برمی بیا اونگر آماده یک کلمه دایی با تو که دمیری اصراف تو قراره برمی بیا اون کلمه بیرون زندگی کنی آن نارم بخونه که اصاب گیره دست چو کنی خدا سرم درد کنه بیا برای خونه الان میزانه نرارم برن حالا یه دفعه بخشیش برزون یه دفعه این چشنی گناه داشت سرزارمی بچه‌ش هم مریضی بود آفتازه بود ما چکنم من مریض سرم درد حالا این دفعه بخشیمش اگه دیدین دوباره همین برنامهش میگیشه سرایره کارو بچه نره بیم غذا من نانستم حالا منظور تو چی به این کار کنه نگه این کاره کی حالا تو فکر نکنی من درستون نه تو فکر نکنی این بچه خود مثلا این یادار نظامی قضا یا کاشه میچش هم دیگه بدون می کار دستی نشه یعنی اگه خب بچه فکر بچه خودم نبی حالا کار حالا این دفعه میچنیم دفعه دیگه طوری کنی اینا اصلا در دست نگیر بیرون نمیخوای برای یه کار نگیر اینا دامه که دامه خود زندگی کنی اگه قراره برای بیرون اصلا داشته بودی این اصلا خطرناکه حالا این دفعه اینا واقعا من دازو ورد کار خطرناکه هوای بچه داشته باش آموزه تمیزی دای میل قشنگ زندگی کنی خاصی دواره که در زنی بوار از ایت ساده نه تا فهمیان ناراحته دیدی گوزه یا ناراحته رد داخل بیا بیرون بلش کن ما رپ لازم بلش کن یکی فکر بسیار خوب با فکر بسیار خوش بود بیا بیا بریم بیا سرمون درد کنه حال ناریم با یه چی خواهی رزن زن با خمونه خواه بکشن چون کنم نه شالای طوری نیسته به نادونی خوشی کاره کرد با سرم درد کنه روم و اومد تو همونه باشه تو بیا نیفتی تو بیا پای یا علی با سرم درد کنه
بیا کفشاتو برده خانم توی دستگاه. Ben geliyorum, yüzümü takma. اینطور کارهاری برسیم در من اومدم رفتم با ماستر بودن که داریم ملیدیم هر رو بیام یا علی کارانه چرگان به چیکنه می کار دستی چرگ به خسته و بیرای زنده ای دلامونی افتام برن کورو ستایش سر شوته بیارم ماما ببینم داشتی رفت کجا ما با همین دختر صحبت کرد حمیده خواه ایگه فکر کنم کار بگیره جلوتر که رامینیه قاری قشتر نابی رام رو ترسه سگ می خیابون گینه زوستم همی اسپرینه می خیابون زه سگ در ناش می کیفش ایگه ده یادم را درارمش قایمش کنم بسیار هست کیف من همو خزا خیلی خدا رحمت که مریض نوی مینت که خود دل در اینو نکشته حالا سی بچه لکو خوش من خطرناکه به این زن نگاه که این زفتش بکن قایمش بکن یه بچه نادونه یادی پاشی میتش هم دیه بچه تا کوروی دیره جونی و یه میگه من حواسم نیست بو اخشش نه پرتای اتفاقی میشه بس بو اخشش یه دفعه تا من هم برای چایی بیارم سیتو تا یه دفعه هم بو اخشی میشه تا هر دفعه ده یه کارده و دستش را دوه خود دچه کش و سر خونه کش و سر بری تو کار اصلا نشده بود مواد گفت چه اصلا داری؟ با دستم باید بگم اوه نیخه بره بالا سرم درد کنه میشه اصلا کوش یه دقیقه الو آقای پاسگاه اینه میره اصلا داره بیا بگیرش من اذیت کنه با بیا خدا الو آقا پلیس از اینه همیجا من اذیت کنه بیا بگو الو آقا پلیس باید اینه همیجا من اذیت کنه بیا بگیره باید پلیس پدرم چه خبره؟ از اینه همیجا من اذیت کنه با بیا بگیر باید باید با خدا یعنی چه؟ من نگو مولد بش بده بگو بخشینم باید مجانیس باید بگیر باید گناه داره باید بخشی میشه الان بسیار اشتباهی کاری که نه با اشتباهه باید سرم در کنار نارم اتفاقی میشه مسن زنگ زده پلیس آبروشه بره با بیا پلیس بیا بگیر بایشی باید مگه دوزی که؟ الان یه اتفاقی میشه مسن میترم با سرم پدرتون یعنی چه زنگ میزنی؟ آن مجانی با سرم در کنار زینه بگی با پلیس خدا چو با تو گل با گلای ما بیام چو ما بیام تا بزنمش بره شرشه بکنه اونا که میشه در شرشه بکنه خدا
به خدا با بگم